عمه چی کار میکنی؟ فوتبال بازی میکنم. دارم غذا میپزم دیگه. اینجا چی میخوای؟ فری کجاست؟ رفته. کجا رفته؟ رفته بیرون خرید کنه. عمه چطور؟ اونم باهاش رفته. بابام باهاش رفته. دیگه چی؟ هیچی. این که سوخت. خب من سوخته دوست دارم. تو هم میخوای؟ چی دارین میگین؟ تخم مرغ سوخته دوست ندارین. حتی عمه میگفت وقتی تخم مرغ بسوزه سر و صدا را میندازین. شما نیم پز دوست دارین. آره ولی امروز دوست دارم سوخته بخورم. تو مشکلی داری؟ آره دارم. من نمیذارم این تخم مرغ رو بخورین. عمه بیاد میگه چطور اجازه دادی پسرم تخم مرغ سوخته بخوره؟ ناراحت میشه. برو کنار. چیه؟ من درست میکنم. ولی خب برو کنار، من درست میکنم. گفتم برو. مامان چرا غذا نمیخوری؟ نیازی نیست به فکر من باشی. منظورتون چیه؟ تو بگو چی شده؟ چرا از من میپرسی؟ از خود مامان بپرس. یه چیزی رو خیلی با دقت گوش برین. این تاکتیک احساساتی که برای من پیاده میکنین اصلاً به درد نمیخوره. متوجهین؟ برای همینم خودتون رو اذیت نکنین و غذاتون رو بخورین. به چی نگاه میکنی؟ اونو بده. مامان هنوز نخوابیدی؟ بدون شما چجوری میتونم بخوابم؟ مرا ببخش دخترم که اون موقع گفتم از اچاق بری بیرون. من نمیخواستم پیش تو گریه کنم. منو ببخشید.
نه مامان، معذرت نخواین. خودت میدونی که چرا نمیخوام پیشت گریه کنم، چون تو همیشه مامان تو قوی دیدی. ولی خب مامانت از خیلی چیزا میترسه، از اعتماد، مردم، پس مردا، این مردان که خیلی سنگ دلن، چه داداشت باشه، چه شوهرت، یا چه یه همکار عادی تو محل کار، همشون یه جورن. میدونی که چرا مردا اینقدر سنگ دلن؟ چون از اول یه جور بار میان که مرد گریه نمیکنه. کاش اینجوری یاد میدادن که مردا به گریه نمیندازن. ببخشید مامان، من با حرف زدن راجع به بابا شما رو اذیت کردم. حتی اگه بابا بیاد نمیبینمش. نه دخترم، من میخوام که ببینیش. من نمیخوام که فکر کنی مامانت تو رو از دیدن بابات محرومت کرده. اونو ببین، باید خودت بشناسیش، ببین اون چطوریه. خوبه یا حالا یه آدم بگیر بخواب. پیشم بمون، همون جوری که همیشه بودی. مامان، من اینو ضمانت میکنم که اگه این ازدواج صورت بگیره موفق نمیشه. چرا موفق نمیشه؟ چطور اینو میگی؟ فقط برای اینکه اونی که من عاشقشم داداش همسر شماست؟ حتما خود زن داداش مخالفت کرده. آره اینو مطمئنم. مامان میشنوین؟ این چه طرز حرف زدن با برادرته؟ مگه چی اشتباه گفتم؟ زهرا، من هیچی به سجاد نگفتم. سجاد خودش ازم. من نیازی به حرفای شما ندارم. ما به خاطر خودش میگی، ولی ما رو دشمنش میدونه. چیو به خاطر خودم میگی؟ به هم بگو چی میگی؟ اگه من با کسی که عاشقشم ازدواج نکنم، پس کجای این میتونه خوب باشه؟ اون آدم مناسب تو نیست. تو و اشفاق یه جور هستین، هر دوتاتون لجبازین، هیچ کدومتونم حاضر نیست کوتاه بیاد. میگین لجباز؟ مانعم میشین؟ اگه فکر میکنین من لجبازم، پس چرا فکر میکنین اگه مانعم بشین دست میکشم ها؟ پسر من، تو قبول کن این دختره که دست بردار نیست. باشه، بذارین ازدواج کنه، ولی اگه فردا روز اینو اشفاق با هم نساختن، اینا یادتون باشه که به خاطر این من زندگیمو خراب نمی کنم.